تو اینجا چه میکنی؟ به انتظار شما بودم. چرا اینجا؟ از کجا دانستی مرا اینجا خواهی یافت؟ دیروز پس از اینکه شما رفتید از خداوند خواستم اگر صلاح می‌داند مهر رسولش را در دلم جای دهد. نمی‌توانستم تحمل کنم عشق خداوند در قلبم باشد اما از مهر رسولش اثری نباشد. نیت کردم به اینجا بیایم، جایی که سالها